این صبح از پی تهیه یک گزارش در کوچه تصادفاً به تلفن ماندم. باید عاجلاً به همکارم شادمان زنگ می‌زدم. علاج دیگری نبود به جز از آن که از یگان نفر تلفن پرسم. از 4 نفری پرسیده شده تنها 1 نفر راضی شد از تلفنش استفاده برم. او هم خیلی سراسیمه بود و مجبور شدم صحبت را کوتاه انجام دهم. راستی خیلی ناراحت شدم. به خود گفتم نخود مردم به هم بی‌اعتماد شده است. ولی البته با 4 نفر خلاصه کردن درست نیست. با همکارم شادمان تصمیم گرفتیم در یک تجربه ببینیم که تا کجا مردم به هم اعتماد دارند. از حدوداً 25 نفری که ما برای یک زنگ عاجل با پیش آوردن حالت‌های گوناگون از جمله فهمیدن اینکه آیا تفدان خانه روشن است یا نه تلفن خواستیم، 7 نفر به ما تلفن داد. از تلفن یک دو زنگ زنیم ممکنه که 93 یک دقیقه از تلفن تا یک دو زنگ زنم ممکن؟ خانه به یک فراموش کردم. اگر میبخشید شما تلفن دارید اکو؟ دارم. یک دقیقه ممکن یک زنگ زنم. یک کاری ضرور پیش اومده است خانه باید پرسم. شما یک قدر طلبه میارزید. رحمت. تشکر که باور میکنید با تلفنتون میتید. رحمت سلام. بعضیا وای نمیکنن باور نمیکنن. یک دفعه یک موری میشه که تلفن من کار میکنه. باشه. قریب 15 نفر گفتند صورت حسابی موبیلشان پول ندارد وگرنه کمک میکردند. درستی این حرف را ما تفتیش نکردیم. شد نداره. خیلی خوب رحمت. سلام علیکم. یک دقیقه از تلفنتون یک جو زنگ زنم ممکن؟ چند نفری باقی مونده هم با سبب سراسیمه بودند و یک نفر بدون یگان دلیل رد کرد. تلفن دارین؟ تلفن سلام علیکم. یک دقیقه ممکن تلفن دارید شما؟ یک دقیقه ممکن زنگ زنم یک جو بسیار کاریست. نمیخواهید؟ اکثریت هم میگفتند آنها وابسته به حالت اگر واقعا به شخص ضرور است تلفن را به او باور میکنند و میدهند، اما اینکه شخصی نیازمند زن است یا مرد نقشی مهم دارد. شما به همه باور میکنین تلفن تو نمیتین اگر پرسند یا میبینید که کی است او؟ های آدم ضعیف شبهه آنهای هم که به زودی آماده نیستند برای یک زنگ تلفن خود را به کسی دیگر دهند به سبب نیست. آنها میگویند با این کار بعضا برای خود دردی سر میخرند. یک دقیقه یک جو زنگ زنیم ممکنه که؟ محمد 93 کجا زنگ میزنی؟ خانه گو بعد من زنگ نزنم. نه کی زنگ تو میزنه؟ 446 446 25 39 باور نمیکنین دیگه مردم دا چی اکر؟ یا روزگاه شما یا زنگ زنگ زد و شوش بانون خود بیزار کرد. توی دخترها یک جا دیدید، توی دخترها یک جا دیدید. اپا اکم میگم رگزار به التماس کردم. من شوی وایم این تلفن. اوای کجا زنگ زد کی؟ افتوگزال پیش خونم. اما نمیبردارن رحمت کلون. بیزار کرد بخور. نگاه قسم خور. یک مسلمان. برداشت ما این است که باوری پوره از دست نرفته است و در حالت ضروری و البته وابسته به امکانیت یافت می شود نفری که به شما دستی کمک دراز می کند. اما البته دل می خواهد باوری بیشتر باشد و نفری مثل من در کوچه حیران و سرسان نماند.